امروز میخوام تمام سوالات شما رو در مورد ورق طلا جواب بدم. سلام به همگیتون، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من شیرینم و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. امروز توی این ویدیو میخوام تمام سوالات شما رو در مورد ورق طلا جواب بدم. اینکه چسب ورق طلا رو چقدر باید بذاریم تا خشک بشه و بعد کار بکنیم، میتونیم روی ورق طلا نقاشی بکنیم یا نه، دیگه لاک الکل رو کی باید بزنیم، باید بزنیم، نباید بزنیم و تمام این سوالاتتون رو میخوام الان جواب بدم و روی یه تابلو هم دوباره کار بکنم که شما ببینید من تمام مراحل رو چجوری انجام میدم. برو بریم. میخوام یه پاسخ کلی به سوالات شما بدم و قبلش هم بهتون بگم که من یه ویدیوی کامل در مورد ورق طلا، کار باهاش و مراحلش ضبط کردم و داخل کانال هستش. اینجا براتون میذارم، داخل دیسکریپشن هم میذارم، اونو حتما بریم ببینین. ولی چند تا سوال خیلی توی کامنت ها توی این چند وقت تکرار شده که اونو بهتون جواب میدم، بعدم میریم با هم دیگه اجراش میکنیم. خب اولین سوالی که از من خیلی میپرسین اینه که چقدر باید چسب ورق طلامون رو بذاریم که خشک بشه که بعد روش ورق طلا رو کار بکنیم. ببینین خیلی نظریه های مختلفی رو من تو این زمینه خوندم و دیدم که دوستان میگن، یکی میگه 2 ساعت، یکی میگه 8 ساعت، یکی میگه 1 روز، خیلی چیزهای مختلفی هست. من تجربه شخصی خودم رو بهتون میگم که من میذارم 1 الی 2 ساعت چسب خشک بشه، بعد با دستم شروع میکنم امتحان کردن، چون دیگه دستم اومده که چه زمانی اون زمان در واقع مطلوب چسب ورق طلا هستش. بعد شروع میکنم ورق طلام رو کار میکنم. خیلی وقتام شده که با سشوار شروع میکنم، روی چسبم رو در واقع با باد حرکت میدم که این بازه زمانی یه خورده برای من کوتاه‌تر بشه. به مرور زمان کم کم دستتون میاد این قلق کار که چه زمانی اون زمان درست خشک شدن چسب ورق طلاتونه، ولی حداقل 1 ساعت رو باید بهش زمان بدین که این چسب کامل خشک بشه، چون ممکنه که اگه چسبتون خیس باشه ورق طلاتون به مرور زمان تغییر ماهیت بده، سیاه بشه، اکسید بشه. ببینیم به طور مثال این کارو بخوام بهتون نشون بدم، من این تابلو رو حدود مثلا 13 سال پیش اینطورا کار کردم و روی ورق طلام لاک الکل نزدم. میبینین اینجا چه اتفاقی برای ورق طلام افتاده؟ سیاه شده و قشنگ تغییر ماهیت داده و انگار مثلا یه فلز، مثلا فلزی که زیر باد و بارون بوده. برای همین اگر میخواین اون حالت طلایی شفاف و قشنگ و براق رو داشته باشین، حتما لاک الکل رو بزنید. سوال بعدیتون اینه که آیا باید روی ورق طلامون لاک الکل بزنیم یا نه؟ بله، حتما روی ورق طلاتون لاک الکل رو بزنین، چون باعث میشه که به مرور زمان تابلوی شما تغییر ماهیت نده، سیاه نشه، اکسید نشه، چون ذرات فلز هستن دیگه این ورق ها و به مرور زمان تغییر شکل میدن اگر که شما این لایه محافظتی رو روش نزنین. خب و مورد بعدی از من میپرسین که آیا میتونیم روی ورق طلامون نقاشی بکشیم یا نه؟ بله میتونین، مخصوصا با رنگ اکریلیک که کامل میتونین. رنگ روغن رو راستش رو بخواید تنها تکنیکی هست که من توی زندگیم خیلی سمتش نرفتم و به غیر از یه بازه زمانی کوتاه اصلا امتحانش نکردم، چون دیر خوش میشه و منم آدم عجولیم و از صبر و حوصله من خارجه. برای همین خیلی قلقای کار با رنگ روغن رو من بلد نیستم که بخوام بهتون اطلاعات بدم، ولی با اکریلیک که راحت میتونین کار بکنین.
سوال دیگه هم که میپرسید اینه که آیا باید اگر با رنگ کار میکنیم باز هم لاک الکل رو بزنیم؟ بله، شما لاک الکلتون رو تحت هر شرایطی روی ورق طلاتون بزنین، این محافظتش رو بشه. بعد شما هر چی خواستین روش بیارین، رنگ بیارین، بافت بیارین، هر چی خواستین، اینو برای محکم کاری روی کارتون بزنین. دیگه همین، بریم که با هم یه تابلو رو اجرا کنیم. خب اول وسایل مورد نیازتون رو کامل توضیح بدم، چون هر دفعه از من وسایل رو میپرسین. من از بوم نوژا استفاده میکنم که زده 70% کتون، سایز 35x25 هم هستش. به این صورت چسب ورق طلا لازم دارین که تو ظروف مختلف توی لوازم هنری فروشی یا در واقع بهتون میفروشن. من از مغازه یاران تهیه کردم. لاک الکل نیاز دارین، برای من نوشته لاک باختر. من رفتم همین توی مغازه گفتم یه لاک الکل به من بدین و اینو بهم دادن. ورق طلا نیاز دارین که من شلختم، شما مثل شیرین نباشین، ورق طلاتون رو صاف و مرتب نگه دارین ولی تعداد زیادم بگیرین که کم نیاد موقع کار کردن. امروز میخوام از رنگ اکریلیک گلدن استفاده کنم، رنگ سفید و مشکیش و رنگ قرمزش. حالا ببینم در حین کار بازم اگه رنگ اضافه کردم بهتون میگم، اینا رو هم توی دیسکریپشن براتون مینویسم. من سشوارم هم طبق معمول کنار دستم میذارم، چون که میخوام سریعتر خشک خروجی کار بهتون نشون بدم، با سشوار خشک میکنم. اگه خواستین شما میتونید استفاده کنید. خب الان میخوام چسب ورق طلامو رو کل کارم بزنم. از یه قلمویی استفاده بکنین که صادقانه بگم خیلی براتون عزیز نیست، یعنی اگه خرابم شد مشکلی نداشته باشین، چون چسب ورق طلا اصلا قلمو رو داغون میکنه. هر چقدر آدم تمیز میکنه آدم بازم لای تار و پودش میمونه و اون قلمو رو سفت میکنه. پس یه قلموی به درد نخور برمیداریم و شروع میکنیم. خیلی‌ها چسب ورق طلا رو با آب رقیق میکنن و رقیق شدهش رو روی بوم میزنن، ولی من خودم به شخصه همین حالت غلیظی که توی ظرف هست رو استفاده میکنم و خیلی اون حالت آبکی رو به کار نمیدم. خب من یه دست کامل روی کارم زدم، چون قلمومم قلمویی بود که قبلا واسه این کار استفاده کرده بودم. میبینین رد قلم انداخت و یه جاهای پرز داد و اینا. من خیلی سخت نمیگیرم چون این زیرساز کار من در واقع هست و مهم اینه که کل کار با چسب ورق طلا پوشیده بشه. الان یکم بهش زمان میدیم، بعد با سشوار شروع میکنیم به خشک کردن. خب من کارم گذاشتم 1 ساعت، 1 ساعت و نیم ازش گذشت. سشوارم روش گرفتم، باد گرم سشوار رو و به این حالت درمد. ببینین وقتی انگشتم رو میزنم و ور میدارم اصلا روی سطح دستم هیچ چسبی نیست و این حالت رو به من میده. این به من نشون میده که الان چسب من آماده اینه که من ورق طلامو روش کار بکنم. خب شروع میکنم ورق طلامو میذارم روی کارم. من خیلی همینجوری به صورت آزاد و شلوغ ورق طلام رو میذارم، همیشه خیلی مرتب منظم کار نمیکنم. دوست دارم بافتایی که بهم میده رو تو این حالت. هر جایی هم که خالی موند یا پوشیده نشد با ورق طلا اصلا استرس نگیرین، دوباره یه تیکه جدا میکنین و روی اون قسمت میچسبونین. من اصلا سخت نمیگیرم توی این قسمت.
نقطه هایی که خالی مونده رو من الان با ورق طلا میپوشونم، بعد بهتون نشون میدم که چی کار میکنم تو این مرحله. تو این مرحله که کامل ورق طلاها رو گذاشتم، من همیشه یه کاغذ میذارم روی کارم، با دستمال کاغذی شروع میکنم محکم روی سطح کارم میکشم. خیلی این کار رو نمی کنم، با خود قلمو روی سطح کار میکشن، ولی من با کاغذ این کار میکنم. تکنیک های متفاوتی داره. ببینین چه بافت قشنگی به من داد. من خیلی این بافت رو دوست دارم توی کار. خیلی دوست ندارم صاف و یه دست باشه، برای همین همیشه اینجوری اجرا میکنم. بعد با یه قلمویی که موهای نرمی داره به این صورت شروع میکنم اضافه های کارم رو اینجوری میتکنم از روی کار. زندگیتون کثیف میشه دیگه، اینو باید بپذیرین، ولی عوضش خوشگل میشه. من خیلی وقتا اینجوری با دستم شروع میکنم رو سطح کار میکشم تا اگه جایی هنوز خیلی کامل نخوابیده بخوابه. خب به این صورت من کامل چسبوندم، صاف کردم، همه اضافه ها رو هم جارو کردم، تمیز شد. حالا برای اینکه بخوام لاک الکل این رو بزنم باید بهش زمان بدم تا این چسبی که اون زیر هست کامل مغزش هم خشک بشه، بعد لاک الکل رو بزنم. برای همین من حداقل 1 روز زمان میدم که کامل این چسب زیرش هم خشک بشه، بعد لاک الکلم رو سطح هم میزنم و بعد شروع میکنم به نقاشی کردن. خب 1 روز از کار من گذاشتم کامل خوش شد، لاک الکلم رو تو لیوان ریختم. الان میخوام روی سطح کارم بمالم. خب بعد که لاک الکلتون رو زدین میذارین کامل خشک میشه. بعد از خشک شدن دیگه شروع میکنیم به نقاشی کردن.
همونطور که دیدین من یک دست اول رو طرحم رو کشیدم. حالا میخوام یک دست دیگه همین پروسه رو روش کار کنم که یه خورده پررنگ‌تر بشه، یه خورده تمیزکاریاشو انجام بدم و طرحم رو کامل بکنم. خب اینم از خروجی جذاب کارمون. همونطور که دیدین خیلی راحت با اکریلیک تونستیم روی ورق طلامون نقاشی رو بکشیم. حالا من دیگه سعی کردم سریع نقاشی رو تموم کنم، خیلی پرداختش نکردم که شما فقط ببینین که به چه صورت میشه به راحتی با رنگ اکریلیک روی ورق طلا نقاشی کرد. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حتما اگر دوست داشتین ویدیو رو لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین و برای دوستاتون هم بفرستین. مراقب خودتونم خیلی باشین.